قامني كراميام ها؟ خطينا تمام يوم خمير رامي زوج مش بديش هو مني يوم تمام أنا كوران رابران بوش كور ثلاث يوم نعمل شو يوم ديكو ويجي فيلم كوي نزلوا رفتم استطاعی من مازش بزنم بس كوران رابران بوش كور ثلاث يوم نعمل شو يوم ديكو ويجي فيلم كوي نزلوا رفتم استطاعی من مازش بزنم بس
شده تا آدم میره سرمایه مردی. چنه؟ بری سرده بیا بکسیم. بیدادش یک کشتمش؟ ها؟ چه نگری ها؟ کشتیش
بعد چی نامزدش میشه نه وای توبه وای اینو بیتونه سر چه باشه بود دو بعد سلام آوردی چه ولی ها دو اکره خیلی بتا کوریا بشینه خاصت بگی خاشی کنامه کن و خویی علاش خوبه چه کشتش روی مادم من در کوی نمیجادی که مردمه چه نیگویی بکره بو کشته وایسا میفهمه آخر مردم اول کشتی بسی و کن خواه شردم تا یه بار نه باید که یه رسیته یه رسیته مامه توی مردم اینه من رد کن برای تا برم دانشگاه ما زنگ زنم و پلیس بیا بجا بوده ما زنم کشتی سیته
نه سیزن ترا کشت برا اساست من زن که تام رام رزای کاجی تای دستور و آفتابی ما بگم که مردم کشتی نایما میتونه زاده رکنی بگی ما کشم ایشان خیلی رزید من نمیدونم تا بفهمه تا ایزی نمید که رید تامت بیلش که اساست من زن که تام برا تام برای درست رو من یه جای کاجری کنم بهش که هم نفهمی چی بید سو ما باید ازدواج کنیم ازدواج ایره میچه مردی ازدواج کنی؟ بایشان باش نیلشتی برای چه دیسیچه ها نیلشتی چرا نیده؟ فیش آوردی نیمه نایما مسیت کنم ایره تابستگا و خوبی و این بیامته بیام ها؟ بلش که موقع حرف نی اساست من زن که تام برای زن کاجری کنم تام نیست چی؟ شدی غبره کن که مردم کشتی هر جا ریجو بودی بلده هر جا ریجو بودی بلده هیچ خبری نی اساست من زن که تام برا اساست من زن که تام بیام برا نگی چه رئیسی تو همه نگاه بگم تو خیلی نیلشتی برم نگی کرمه بزرگم یا اختیار بخون دارم ایزا چه کاره این؟